درود عزیزانم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. توی این پست آموزشی میخوام بهتون این موتیف قلاب بافی 5 ضلعی خوشگل رو آموزش بدم که میخوام تبدیلش کنم به یه وست قلاب بافی. توی این پست کامل آموزش این موتیف رو بهتون آموزش میدم. توی پست بعدی آموزش وست رو بهتون آموزش میدم. شما میتونید این موتیف رو ببافین و تبدیلش کنید به رومیزی، یعنی باید از این موتیفایی که آموزش میدم ببافین و به این صورت به هم دیگه وصل کنید، حالا یا 3 تایی یا 5 تایی که یک رومیزی بهتون بده. کاملا این سلیقه‌ای هست و میتونید باهاش رومیزی، حالا یا رو تختی و مثل من یک دونه وست قلاب بافی ببافید. نخی که من استفاده کردم کاموای اکریل تاپ هست و قلاب شماره 2.5. 2 رنگ کرم و قهوه‌ای لازمه. و اینکه حالا شما اگر بخواید این کار رو بزرگتر ببافین، موتیفش رو 2 تا راه حل دارین. یکیش اینه که نختون رو بزرگتر بردارین، یعنی ضخیم‌تر انتخاب کنید. اگر بخواید ایرانی مثلا ببافین کاموای چلس میتونید بردارین چون ضخامتش نسبت به اکریل تاپ بیشتره. یا اینکه این قسمت‌های پایه‌هایی که من در طی آموزش بهتون میگم، مثلا گفتم پایه دوبل، تبدیلش کنید به پایه سوبل، یعنی نخ اضافه تری دور قلاب بندازید که موتیفتون بزرگتر بشه. خب قبل از اینکه آموزش رو شروع کنیم ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و به دوستانتون معرفی کنید تا از آموزشایی که میذارم استفاده کنم و بتونن کسب درآمد کنم. بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. برای شروع بافت با رنگ کرم 3 الی 4 تا زنجیره میزنیم، تبدیلش میکنیم به یک حلقه و داخل حلقه رو با 15 پایه دوبل پر میکنیم. 1 1 2 3. من 4 تا زنجیره میزنم. زنجیره آخر، یعنی زنجیره 4م رو به زنجیره اول به این صورت با پای بست اتصال میدم و به این صورت یک حلقه اینجا ایجاد میشه. قلاب رو ببینید وارد این حلقه میکنم، نخ رو از داخلش در میارم و یک پای بست از اینجا میزنم که کار از همین وسط شروع بشه. خب ما 15 تا پایه دوبل داخل حلقه باید ببافیم. برای قلاب بافی ما برای شروع کار باید یه تعداد زنجیره بزنیم. چون میخوایم پایه دوبل ببافیم، من 4 تا زنجیره برای شروع کار میزنم که معادل با اولین پایه من هست. برای بافت پایه دوبل 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم، میایم داخل حلقه، نخ رو از اینجا رد میکنیم. حالا نخایی که روی قلاب هست رو 2 تا به این صورت یکی میکنیم. دوباره 2 بار نخ دور قلاب رو وارد این حلقه میکنیم، نخ رو از اینجا رد میکنیم. ببینید الان 4 رشته نخ روی قلاب هست که نخهای روی قلاب رو 2 تا با نخ اصلی یکی میکنیم. عزیزانی که میخوان موتیفشون بزرگتر بشه میتونن به جای پایه دوبل پایه سوبل یا توبل بزنند، یعنی 3 بار یا 4 بار نخ رو دور قلاب بندازن. خب به این صورت ما داخل حلقمون رو با پایه پر میکنیم. دقت کنید که 14 تا پایه میبافیم. اولین پایه هم اون زنجیره ابتدایی هست، یعنی اون زنجیره یک پایه حساب میشه. جدا از اون 14 تا پایه داخل حلقه بافت میزنیم به این صورت. خب ببینید 15 تا پایه رو بافتیم. اینجا اتصال میدیم، 4 تا زنجیره داشتیم، روی زنجیره 4م با پایه بست کار رو اتصال میدیم و میریم برای رج بعد. الان باید این رج رو ببافیم که رنگ قهوه‌ای هم میاد توی بافت و تعداد پایه‌های ما 2 برابر میشه. یعنی روی هر کدوم از این پایه‌ها 2 تا پایه میبافیم، یه دونه با رنگ کرم، یه دونه با رنگ قهوه‌ای، مجموع پایه‌ها میرسه به 30 پایه. اینجا دقت کنید من به چه صورتی کار رو میبافم. یک زنجیره میزنم، یک مقدار نخم بیاد بالاتر، میام پایه دوبلم رو از همینجا میبافم. 2 بار نخ رو دور قلاب میندازم، روی همین 4 زنجیره رج قبل پایه دوبلم رو میبافم. ببینید 2 تا نخ رو یکی میکنم، 1 2. زمانی که 2 تا نخ آخرم روی قلاب هست، نخ جدید رو وارد بافت میکنم. نخ رو جلوی قلاب گیر میدم که این 2 تا پایه یکی بشه و نخ جدید هم بیاد توی بافت. دوباره 2 بار نخ دور قلاب کنار همین پایه دوبل رو دوباره تکرار میکنم. 1 2. دقت کنید حالا 2 تا نخ روی قلاب هست، نخ قهوه‌ای رو میذارم کنار، با نخ کرم کار رو یکی میکنم. 2 بار نخ رو دور قلاب میندازم، میرم روی پایه بعدی. ببینید ما اولین پایه رو الان یه کرم و یه دونه قهوه‌ای بافتیم. حالا شروع کار رو یه زنجیره زدیم که یک مقدار نخ بیاد بالاتر. پایه بعدی اینجا هست، این رو به صورت یک پایه، ببینید این نخ قهوه‌ای رو هم از سمت پشت بیارین توی بافت و ببافین.
یه پایه دوبل میبافم نیمه، 1 2. یعنی زمانی که 2 تا نخ روی قلاب هست کرم رو میذارم کنار، قهوه‌ای رو میارم توی بافت. این دوتا رو با رنگ قهوه‌ای ابتدا یکی میکنم، 2 بار نخ دور قلاب میام داخل همین پایه، یک پایه بلند، پایه دوبل با رنگ قهوه‌ای به صورت نیمه میبافم. زمانی که 2 تا نخ قهوه‌ای روی قلاب هست کار رو با کرم یکی میکنم. میرم سراغ پایه بعدی، 2 بار نخ دور قلاب میام روی این پایه، یک پایه بلند، پایه دوبل نیمه میبافم. یعنی 2 تا نخ آخر که روی قلاب هست با نخ قهوه‌ای یکی میشه. بعد نخ رو دور قلاب میندازم تا 2 بار و یک پایه بلند، پایه دوبل با رنگ قهوه‌ای هم از این قسمت میبافم. دوباره با رنگ کرم یکی میکنم کار رو به این صورت. میرم سراغ پایه بعدی، 2 بار نخ دور قلاب میام روی پایه بعدی، یک پایه دوبل نیمه با رنگ کرم میبافم، با رنگ قهوه‌ای یکی میکنم و یک پایه دوبل به صورت نیمه با رنگ قهوه‌ای میبافم، با رنگ کرم یکی میکنم به این صورت. این میشه رج دوم بافت ما. در انتهای رج ما روی این پایه که رسیدیم یه پایه قهوه‌ای در انتها داریم، بعد میایم کار رو به به این پایه بلند، پایه دوبل روی این قسمت با پایه بست کار رو اتصال میدیم و مجموع پایه های ما توی این رج باید 30 پایه بشه. ببینید عزیزان من قسمت ها رو بافتم، رسیدم به انتهای رج. آخرین پایه یه دونه پایه با رنگ قهوه‌ای هست که با رنگ کرم یکی میشه و در نهایت کار رو به اولین پایه با رنگ کرم با پایه بست به این صورت اتصال میزنیم. حالا یک رج پایه کوتاه روی همه این پایه ها با رنگ کرم میبافیم. اینجا ما کار رو ببینید اتصال دادیم. میام از روی پایه قهوه‌ای قلاب رو زیر 2 تا گندمیا میبرم و به صورت بافت پایه کوتاه کار رو میبافم. دقت کنید که چون ما پایه اضافه نمی کنیم پس پایه کوتاه ها رو یک مقدار شلتر ببافیم که کار جمع نشه. هرچند انتهای کار ما موتیف رو بخار میدیم و باز میشه، کاملا درست در میاد. پس روی همه پایه های رج قبل یک رج بافت پایه کوتاه از زیر 2 تا گندمیا میبافیم. ببینید من دور تا دور رو بافتم. اولین پایه ما پایه کرم رنگ بود که ما اتصال دادیم روش، پایه کوتاه نبافته بودیم. حالا میایم روی این پایه که اتصال هست از اینجا هم یه پایه کوتاه میبافیم به این صورت. حالا میخوایم این رج رو ببافیم. خب پایه های ما پایه های سوبل هست، 3 بار نخ دور قلاب انداخته میشه و بافت میزنیم. اینجا ببینیم ما پایه کوتاه رو بافتیم، میایم یک خونه جلوتر یه دونه پایه بست میزنیم نیمه، یعنی 2 تا نخ روی قلاب هست. حالا با رنگ قهوه‌ای کار رو یکی میکنیم. خب میخوایم پایه سوبل ببافیم، پس 5 بار زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5. دقت کنید ما از این قسمت این پایه های سوبل رو که داریم از وسطش 2 تا هم زنجیره داریم، پس 2 تا زنجیره اضافه تر هم میزنم، یعنی در مجموع 7 تا زنجیره برای شروع کار. حالا 3 بار نخ دور قلاب میندازم، 1 2 3. دقیق کنار همین پایه این نخ کرم رو بکشین یه ذره بافت جمع‌تر بشه. دقیق کنار همین پایه کرم رنگ بافتم رو کامل میکنم، یعنی نخ رو از اینجا رد میکنم. حالا 2 تا 2 تا همه نخ‌های روی قلابم رو به این صورت یکی میکنم. دوباره 3 بار نخ دور قلاب، 2 3. از قسمت پایین یه خونه رها میکنم، میام روی پایه بعدی نخ میکشم، 2 تا 2 تا نخ‌ها رو یکی میکنم، 2 تا زنجیره میزنم. حد فاصله پایه های سوبل ما هست 3 بار نخ دور قلاب، میام کنار همین خونه، کنار همین پایه داخل این خونه پایه ها رو میبافم، 1 2 3 4. 3 بار نخ دور قلاب، یک خونه رها میکنم، میام روی خونه بعدی دوباره پایه سوبل میبافم، 2 3 4. 2 تا زنجیره، 1 2 1 2. 3 بار نخ دور قلاب و از اینجا پایه ها رو یکی میکنم و به این صورت این رج رو کاملش میکنم. ببینید به انتهای رج که رسیدین، آخرین پایه رو که بافتین میایین اینجا. ما گفتیم باید 4 تا پایه برای قسمت زنجیره در نظر گرفته بودیم. 5 تا مثلا میخوام 1 2 3 4 5. روی زنجیره پنجم به این صورت اتصال میدیم ولی کار رو با رنگ کرم یکی میکنیم. اینجا ببینید نخ رو قیچی کنید، بعد رنگ کرم رو بیارید توی بافت. یه ذره نخ رو هم بلندتر قیچی کنید.
ببینید این دوتا رشته نخ رو با رنگ کرم یکی کنید. حالا میریم برای رج بعد. رج بعد اینه که ما از زیر این دوتا زنجیره هایی که داشتیم 3 تا پای کوتاه میبافیم، روی این پای بلند ها روی هر کدوم یه دونه. خب میام از زیر این 3 تا زنجیره، 2 تا زنجیره 3 تا پای بلند میبافم. 1 2. ببینید این نخ اضافه‌ای که الان توی بافت هم دارین رو ببافین که کارتون سفت بشه. 3. بعد میام روی اولین پایه از اینجا یه پای بلند میبافم، روی پایه بعدی هم یه پای بلند میبافم. اینجا دیگه نخهای اضافه لازم نیست توی بافت بیاد، در حد همین چند خونه که بافتیم کافیه. از زیر 2 تا زنجیره 3 تا پای کوتاه میبافم. 1 2 3. روی این پایه یک پای کوتاه، روی این پایه هم یه پای کوتاه. دوباره به قسمت زنجیره ها رسیدیم، از زیر زنجیره ها 1 2 3 تا پای کوتاه میبافیم و به این صورت رج رو کاملش میکنیم. یک رج رو که تکمیل کردیم، یک رج دیگه دوباره با همین رنگ کرم قسمت رو بافت پایه کوتاه میزنیم. اولین پایه اینجا هست، احتیاج به پایه بست نیست، مستقیم بیاین از روی همین اولین پایه دوباره روی همه پایه های رج قبل بافت پایه کوتاه رو تکرار کنید، مثل چند رج پایین‌تر. چون پایه اضافه نمی‌کنیم سعی کنید پایه کوتاهاتون رو یک مقدار شل‌تر ببافید. خب یک رج رو که تکمیل کردین، 2 تا نخ روی قلاب باشه، از این قسمت نخ قهوه‌ای رو قیچی کنین و اینجا بافت رو با نخ قهوه‌ای یکی کنین به این صورت. خب حالا ما می‌خوایم این رج رو ببافیم. ببینید این قسمت ها رو می‌خوایم بافت بزنیم، یعنی پایه هایی که از وسط این قسمت ها بافته میشه و زنجیره داره. از این قسمت 3 تا پایه‌ای هم که از اینجاها زده بودیم، روی پایه وسط یه دونه پایه کوتاه بافته میشه. خب من یک زنجیره میزنم، یک مقدار بافتم بیاد بالاتر نخم. حالا میام از وسط این دوتا، یعنی اینجا نخ رو دور قلابم میندازم، پایه دوبل و نخ دور قلاب از وسط این دوتا، یعنی اینجا یا از این زیر نخ رو از اینجا رد میکنم، یک مقدار نخ رو میکشم و دوتا نخهای روی قلاب رو از اینجا یکی میکنم. 2 تا زنجیره میزنم، 1 2. ببینید از این قسمت وسط ما 3 تا پایه کنار هم داشتیم دیگه، 1 2 3. روی پایه وسط یه دونه پایه کوتاه میبافم. دوباره 2 تا زنجیره، 1 2. دوبار نخ دور قلاب میام از این وسط بین این 2 تا پایه از این قسمت زیر نخ رد میکنم و دو تا نخهای روی قلاب رو یکی میکنم. دوباره نکنید 1 2. بیاین روی خونه سوم، چون ما اینجا یه دونه پایه بلند هم داشتیم که میشه این پایه 1 2 3 تا پایه از اینجا داشتیم، 1 2، یعنی روی پایه سوم از این قسمت یه پایه کوتاه میبافیم. دوبار نخ دور قلاب از این قسمت نخ رو رد میکنیم و دو تا نخها رو یکی میکنیم. 1 2. البته با زنجیره بزنیم، اینجا من زنجیره ها رو فراموش کردم. پس وقتی این پایه رو بافتین 2 تا زنجیره میزنین، 1 2. روی پایه سوم یه پایه کوتاه، دوباره 2 تا زنجیره، دوبار نخ دور قلاب و از این زیر دو تا نخها رو یکی میکنیم. 2 تا زنجیره، 1 2 3. روی پایه سوم یه پایه کوتاه، 2 زنجیره، دوبار نخ دور قلاب. از این قسمت به این صورت پایه ها رو 2 تا یکی میکنیم و به این صورت رج رو کامل میکنیم. به انتهای رج که میرسیم 2 تا زنجیره میزنیم و کار رو به اولین پایه از اینجا به صورت نیمه اتصال میدیم، چون باید کار رو با رنگ کرم یکی کنیم. یک مقدار نخ کرم رو میکشیم میاریم به سمت بالا و بافت رو به این صورت یکی میکنیم. الان میخوایم این رج رو ببافیم. ببینید ما از این قسمت ها پایه کوتاه داریم. خب این پایه های بلند رو شما در نظر بگیریم. این پایه های بلند رو 1 2 3. 3 تا پایه بلند از اینجا تا اینجا ما همش رو از این قسمت تا پایه کوتاه میبافیم، یعنی روی پایه بلند پایه کوتاه، از این وسط هم که 2 تا داشتیم پایه کوتاه، یه دونه پایه کوتاه از این قسمت. خب 1 2 3 تا رو به این صورت میبافیم. ما بین سومی و چهارمی این بافت رو داریم. خب اینجا ما کار رو یکی کردیم، میایم از روی اولین پایه که اینجا هست بافت پایه کوتاه رو شروع میکنیم. 1. این نخ قهوه‌ای رو من تا 2 3 تا خونه میارم توی بافتم و میبافم. 2 تا زنجیره داشتیم، از زیر 2 تا زنجیره 2 تا پایه کوتاه میبافیم. روی این پایه کوتاه یه پایه کوتاه، دیگه نخ قهوه‌ای رو من توی بافت نمیارم. 2 تا پایه کوتاه از زیر 2 تا زنجیره، یه دونه پایه از روی این پایه دوبل، دوباره 2 تا پایه از اینجا، یه دونه روی پایه کوتاه، 2 تا از این قسمت، 1
و 2. ببینید گفتیم ما 1 2 3 فاصله بین خونه سوم و چهارم این مدل رو داریم. الان من 1 2 3 تا رو بافتم، روی این پایه هم این رو میبافم. خب حالا مدل کجا زده میشه؟ این مدل دقت کنید، مدلی که ما میخوایم این پایه ها رو ببافیم از این قسمت، از این وسط بافته میشه. ببینید از این قسمت، یعنی از روی این پایه کوتاه. اینجا دیگه زنجیرها رو ما پایه کوتاه نمیبافیم، میخوایم این پایه های ذرتی رو ببافیم. ببینید نخ رو دور قلاب میندازم، میام روی این پایه کوتاه به این صورت پایه ذرتی میبافم، یعنی نیمه میبافم تا 4 تا پایه. این 1، این 2، این 3 و این هم 4. حالا کل نخهای روی قلاب که 5 تا نخ هست رو یک دفعه به این صورت یکی میکنم. حد فاصله این قسمت پایه های ما، ببینید زمانی که کار رو یکی کردین یک زنجیره میزنید، یک زنجیره هم اضافه تر، یعنی مجموعش میشه 2 تا زنجیره. دوباره کنار همین پایه این پایه های 4 تایی رو به صورت نیمه میبافیم. 1 2 3 4. حالا کل نخ‌ها رو یکی میکنیم. خب اینجا این 2 تا زنجیره رو دیگه کاری نداریم، میایم از روی این پایه دوباره پایه کوتاه رو ادامه میدیم. یک پایه از اینجا، 2 تا از زیر پایه، 2 تا زنجیره ها، یه دونه روی پایه کوتاه، 2 تا از زیر زنجیره ها، 1 2، یه دونه از روی این پایه دوبل، 2 تا از زیر زنجیره ها، یه دونه از پایه کوتاه، دوباره 2 تا از زیر زنجیره ها، 1 2، یه دونه روی پایه دوبل. ببینید 1 2 3 تا پایه دوبل رو بافتم تا این قسمت، 1 2 3. الان اینجا باید دوباره همین مدل رو تکرار کنیم. پس این 2 تا زنجیره رو باف نمیزنیم، میام 4 تا پایه بلند نیمه از این قسمت میبافم. 1 2 3 4. همه رو یک دفعه یکی میکنم. 2 تا زنجیره، دوباره 4 تا پایه بلند از همینجا میبافم. 1 2 3 4. همه رو یکی میکنم. 2 تا زنجیره رو کاری ندارم، دوباره میام از روی این پایه دوبل کار رو ادامه میدم و به این صورت ما کار رو تکمیل میکنیم. در انتهای این رج ما باید 5 تا از این پایه های ذرتی داشته باشیم که موتیفمون 5 ضلعی در بیاد. به انتهای رج که رسیدیم، آخرین پایه ما باید از این پایه های ذرتی باشه. بعد این 2 تا زنجیره رها میشه، میایم از روی اولین پایه که از اینجا داشتیم بافت پایه کوتاه میزنیم. ببینید پایه بست لازم نیست، از همینجا بافت پایه کوتاه رو ادامه بدین. الان ببینید 1 2 3 4 5 از این پایه ها داریم و موتیف ما 5 ضلعی شده. حالا ما یک رج پایه کوتاه روی این پایه ها میبافیم، یعنی میخوایم این رج رو ببافیم. خب روی همه اینا پایه کوتاه میبافیم، فقط این قسمت های وسط که 2 تا زنجیره داریم از زیر 2 تا زنجیره 3 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2. من این قسمت ها رو میبافم. ببینید قسمت ها رو که بافتین، از اینجا ما 2 تا زنجیره داریم، از زیر 2 تا زنجیره 3 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3. یه دونه روی ذرتی و بقیه هم که پایه کوتاه هست. پس همه اینا پایه کوتاه بافته میشه، فقط از این قسمت ها 3 تا پایه کوتاه داریم. ببینید عزیزان، این یک رج که تکمیل شد، ما یک رج با پایه با رنگ قهوه‌ای پایه کوتاه داریم. خب آخرین پایه رو که بافتین، 2 تا نخ روی قلاب باشه، با رنگ قهوه‌ای کار رو یکی کنین و روی همه پایه ها بافت پایه کوتاه بزنین. فقط دقت کنید اینجا ما 3 تا پایه کوتاه از این قسمت داشتیم، روی پایه وسط رو 2 تایی ببافین. زمانی که نخ رو آورین توی بافت، نخ کرم رو یک مقدار بکشین، این نخ اضافه رو توی بافت ببافین تا چند تا خونه که کارتون شکافته نشه بعدن، و روی همه این پایه ها هر کدوم یه دونه. فقط به اون 3 تا پایه‌ای که از روی پایه ذرتی داشتین، روی پایه وسط اون رو 2 تایی ببافین. این هم میشه آخرین رج بافت ما به این صورت. ببینیم الان رسیدم به این پایه وسط، 3 تا پایه کنار هم از رج قبل داشتیم. پایه وسط رو 2 تایی میبافم، 1 و 2. مابقی دوباره هر کدوم یه دونه. به این قسمت از بافتم رسیدین، از این 3 تا پایه‌ای که دارین 1 2 3 روی پایه وسط این رو 2 تایی بافت بزنین. این رج که تکمیل شد، به اولین پایه که با رنگ قهوه‌ای بافتیم با پایه بست به این صورت کار رو اتصال بدین و نخ رو قیچی کنین. دیگه بافت ما اینجا تکمیل شده. ببینید از سمت پشت
این نخ‌هایی که حالا نزدیک به هم هست رو میتونید به هم دیگه گره بزنید، مثلا این دو رشته یه نخ به هم گره بزنید بعد قیچی کنید، یا این نخ‌ها رو میتونید از لابلای این خونه ها یه ذره رد کنید، سر نخ رو باز کنید چون باز میشه، گره بزنید، اضافهش رو قیچی کنید. بعد باید کار رو سوزن کشی کنید یا اتو بدید. ببینید الان موتیف ما جمع شده. ما برای اینکه موتیفمون به این حالت کاملا 5 ضلعی و خوشگل در بیاد، این قسمت هایی که به این حالت ضلع داره این کار رو روی میز اتو قرار بدین، یا اگر تخت موتیف دارین روی تخت موتیف قرار بدین طوری که این قسمت ها روی اون میله های تخته قرار بگیره. یا اگر میخواین اتو بزنین کار رو روی میز اتو قرار بدین، این قسمت هایی که حالت 5 ضلعی داره رو روی میز قرار بدین و با سوزن خیاطی که تهگرد و حالت رنگی هست بافت رو فشار بدین که بره داخل میز اتو، یا یه بالشتی زیر کارتون میتونن قرار بدین، یعنی اینجاها کاملا باز بشه، با دست باز کنین، بعد اتو رو نزدیک به بافت بیارین و بخار بدین، اینجاها رو با دست یه کمی بکشین کاملا باز بشه، دیگه بهش دست نزنین تا خشک بشه. این میشه نحوه بافت این موتیف. حالا توی قسمت بعدی پست آموزشی بعدیمون من میخوام این موتیف رو تبدیلش کنم به یه دونه وست قلاب بافی. شما میتونید این موتیف رو چند تا دیگه ازش ببافین، یعنی 5 تا دیگه مثلا ازش ببافین، این قسمت‌ها وصل کنید و یک رومیزی 5 ضلعی بهتون بده. حالا سلیقه‌ایه، یا میتونید مثل من این رو تبدیلش کنیم به یه وست قلاب بافی.